از جوانی مفتون رباعیات حکیمانه عمر خیام بودم و بسیار رباعیات عمر خیام را می‌دانستم. چون ژرفتر نظر کردیم سخن حکیمانه عمر خیام سخنان عادی نبودند، بلکه خیام حکیم در 4 مصرع یک جهان معنی را گنجانده است. نخست بزرگان عالم بشر دوستانه یعنی انسانگرایانه سخن گفتند. مثلا نسبت ادیان مختلف گفته است بتخانه و کعبه خانه بندگی است، ناقوس زدن ترانه بندگی است، محراب و کلیسیا و تسبیح و صلیب حقاکی همه نشانه بندگی است. 100 سال بعد از عمر خیام نجم الدین رازی در کتابش مرصاد العباد 2 رباعی عمر خیام را تحلیل کرده، او را یکی از فضلای فلسفی شماریده است. یکی از رباعیاتش در دایره که آمد و رفتن ماست، آن را نه بدایت نه نهایت پیداست، کس می نزند دمی در این معنی راست، که این آمدن از کجا و رفتن به کجاست. و یا در باره محدودیت حیات آدمی میگوید در دایره وجود دیر آمده ایم و از پایه مردمی به زیر آمده ایم، چون عمر نه بر مراد ما میگذرد، ای کاش سر آمدی که سیر آمده ایم. عمر خیام در جای گفته است ترکیب تبایی که به کام تو دم است، روشاد بیزی اگرچه بر تو ستم است. با اهل خرد باش که اصلی تن تو، گرد و شرار و نسیم و دم است. به اندرز حکیمانه عمر خیام توجه کنید که 4 عنصر را در مصرع 4 به کلی فهمانده است، یعنی بدن آدمی، گرد او یعنی خاک، نسیم او یعنی هوا، شرار او یعنی گرمی و دم است. در موضوع بحث و مناظره ادیان مختلف گفته است قوم متکبرند در مذهب و دین، قوم متحیرند در شک و یقین، ناگاه منادی برایت ز کمین، کی بیخبران راه نه آن است و نه این. زمانی که شاعر نمایان انگلیس ادوارد فیتزجرالد ترجمه اشعار شعرای شرق همچون گلستان سعدی و سلمان ابسالی، عبدالرحمن جامی و دیگر مشغول بود، اینقدر مشهور نگردید. زمانی که با مصلحت دوستش کاویل رباعیات حکیمانه خیام را با زبان انگلیسی ترجمه کرد، در غرب در انگلستان اینقدر مشهور شد که یکی از ثروتمندترین اشخاص انگلستان به شمار می رفت. بعد از وفات نابغه دور ابوریحان بیرونی که در سال 1048 در سال 75 سالگی از عالم درگذشت، طبیعت خراسان باستان باز یک نابغه دیگر همچون ابوریحان بیرونی حکیم عمر خیام را در سال 1048 به عالم هستی و وجود آورد. ایجادیات علمی و ادبی تمام بزرگان پارسی نژاد پاک به زبان ناب دری پهلوی سروده شدند. عمر خیام در یک رباعیش گفته است چون چرخ به کام یک خردمند نگشت، تو خواه فلک 7 شمار خواه که 8. ببینید زمانی که با استرلاب ستاره ها را کشف میکرد، 7 سیاره را همچون زهره، زحل، عطارد، مشتری اینا را کشف کرده بود. یک سیاره در گمان بود این را همچون سیاره قبول کند و یا نکند، در گمان بود همچون پلوتون. سپس این گفتار حکیمانه خیام در سال 2006 در کنفرانسی جهانی استرونوم ها
این سیاره را پلوتون را از حساب سیاره ها اختصار کردن که این سیاره نیست، این همگی یک است. گرچند 10 چند و 100 چندی زمین کلان باشد یک است، جرم نیست. خیام حکیم گفته است که ما لعبتکانیم و فلک لعبت باز، از روی حقیقت نه که از روی مجاز. بازیچه همه کنیم بر نعت وجود، افتیم به صندوق یدم یک یک باز. نگاه به عمر خیام که این کتاب را متفکر فضل راه رضا که 52 سالی حیاتش را در غرب گذرانده است به دست ما رسید. در اینجا بجز از 3-4 رباعی خیام حکیم دیگر نیست. در اینجا نامگوی 68 اثر علمی که در علوم مختلف خیام حکیم ایجاد کرده است درج گردیده است. در مقابل این کتاب نخستین رباعی خیام که درج گردیده است، یک چند به کودکی به استاد شدیم، یک چند به استادی خود شاد شدیم، پایان سخن شنو که ما را چی رسید، از خاک در آمدیم و برباد شدیم. توسط انسیکلوپدی ملی تاجیکستان کتاب چاپ کردن رباعی حکیم خیام با 4 زبان. در دوران اسکلالیت اکثریت مردمان شهر زبان روسی و انگلیسی را خوبتر و بهتر می‌دانند. امکان دارند از این کتاب با زبان روسی و انگلیسی ترجمه رباعیات عمر خیام را ازبر کنند و بخوانند و بدانند. در سال 2023 975 سالگی خیام حکیم را در تاجیکستان سایه استقلالمان در سطح جهانی جشن میگیرند. این جشنواره باعث افتخاری نه اینکه تاجیکستانیان بلکه باعث افتخار تاجیکان کل روی عالم میگردد.